خب پتر دزدی داشت. بین شما همه چی 100%. نه یکون گام نبود. چطور با یک دختری بگونه میگه که تو با من میگریزی؟ من سقالی رفتم ندادم. چی پس چرا میگوید که نبود هیچی بین ما؟ همین کم تره گفتگو کیمه پس کم گفتم بردمش دیگه. با کم تره گفتگو نمیشود. حجت با گفتنش نیست. چی حجت با گفتنش نیست؟ نه آخه همون خشتمان گو کی اگه من سومای کلو گو سگم کچکنه کلو بیرا نمیتم. بورک میمون نواز پاکیزه پیراسته و راحت بخش. غذایش هم طبیعی، توان بخش و ارگانیک است. آمدن را به این مکان همیشه توصیه می دهم. رفیقان عزیز من، زیر آفتاب سوزان نشسته ایم. شاید شما گمان کنید که در همین وقت و ساعت، در همین فصل سال، زیر آفتاب سوزان اینها چگونه در اینجا نشستند؟ اما هوا خیلی فورم است. این گرمی بسیار فورم است. باور کنید ما در ناحیه مومن‌آباد در موضع چیل دختران زیباترین کوهساران تاجیکستان قرار داریم. انسان اگر در بلندی مراقب خودش نباشد، مواظب خودش نباشد، شاید جای پیشپا میخورد و میافتد از آن بلندی به پایین. شاید آسیب میبیند، پایش را دستش را میشکند. یعنی بلندی خیلی پرخطر است. در حیات ما و شما نیز بلندی شهرت و شان، بلندی نام نیز همین گونه است. وقتی که انسان وزن شهرت را برداشته نمیتواند، از آن بلندی به پایین میزند. افتادن خیلی سخت است. برای همین فلسفه بلندی را از بر کنید. من درود گرم و صمیمانه خود را به کل بیننده ها و اخلاصمندان برنامه ناگفته ها میرسانم. اینک طبق درخواست بیشمار شما ما برنامه نوبتی را تهیه میکنیم با یک نفر مردی بسیار مهربان و انسانی خیلی خوش چقچق و زنده دل. شاید الکی فهمیدید این مرد دوست من، رفیق من، قدم قربان است. سلام علیکم. سلامت باشین. تقا جون زنده باشین، سربلند باشین. من همین گفتگوی تقا اردو در خوش، یعنی که گرمی سوزان میگه تاثیر بخشه. انا فقط ما در تاثیر کاریه مرا یا خیلی سیون که همه آدم ها مرا ببینن که با نگم پشو قطع صحبت که ساعت برن هم پشو دمه مقصد که یعنی این لباسی به آدم ها با نگم که خیلی با پشو قطع چخ دارم من دارم برن پشو میم اگر میره سوختم. چرا سوختید؟ اگه خیلی اصلا سبزی نهید خودتان؟ نه اون جای مدن خیلی وطن مدن او کمچینه او خیلی خیلی من نوشگی نمیکنم سو وطن من اولم همون جده مثال گفتی گپو انا او جای مده خرسی سفیده ببری یک مده مده سیه میشه او نیست او کمچینه مقصد اینا دوشنبه در که وقت فکر نکنم که از نبودن آب پوست شما سیاه شده باشه. ها مردم میام دوشنبه در یه مومیسم خدم خنده عاشق بشه چخیر از شنبه قشلاق میام با خیلی آدم نه قطیما صورت میگیرم. آخه در دوشنبه در سایه ها میگردید، شاید زیر آفتابی تسبان با یگان کارهای آبچکاری و زمینداری مشغول میشوید. کجا در ده در خانه ها چی میکنید؟ خیلی دیخونیمون میکنیم. چی دیخونی؟ خودت میریم گندمون میکنیم، جوره زغیرمون میکنیم، نخلمون میکنیم، نسکه و ویخکوی درختکمون پیبول میکنیم. خودتون میکنید؟ شاید من فکر کنم که قدم قربان دعوت میکند چندی از
دوستداران ارشد مخلصان ارشدش رو و آمده حشر میکنند زمین رو در نیم ساعت پوبل میکنند خداگه خاک چیجا دروغ شو خاین اولی نصیب باشه خونه بیام خدم درختای شنوندگیم خدم کدگیم تریج گفتی گپو کی خدم چوی میخرم درختو ما او میتم فرزندها یاردم نمیکنند اگه فرزند یاردم میکنه با تو خودت چی نکنی دلت تر نمیشه مثل که دلت میخواد چیزی که خواستی دلت این گوله که ایدم بهش با نظاره نکنی که ای بولوش تری نره فر نگردی او مولا را که داد میگه انتری کم کمک چی میگه او را نظارتش نکنی که میره گوید بچگه از فرگشتی همه دیگه مولا چوروی شخداری کلان یعنی گو چند عدد؟ همون شده بود 5 رونه جورم اوخه چی 5 گو؟ 5 تا به 5 گو این خیلی زیاد است کم نیستین گوسفند چی؟ گوسفند نداریم بوس چی؟ نداریم مرغ انا گوش که بز نکردن شاید چی صبح اولی مرای نگو که چند سال هر سال میرم امی 2,000 ده درخت میخرم و معلوم ده میشنونم و درخت فروش های صبح سومی ما موشین پوشین گرفته میگه که خدم تو چند یک تردمین دوری که ها سال می 2,000 ده درخت میخری درخت نمیشه خواهی ای صبح چی بیویش اما اولیا که ما ایدکم ده میشنونم گو خواهی چی با نمیشه ما گفتم میشنونم این همی کدوم یکین تای پرتره تی بزای که سورا چه میوره او پره نمو اولی سخت میکنه رو پروی هم درخت خواب میشه شما جدی میگوید؟ جدی میگوید یا شوخی؟ همین درخت همین خیلی که دهنی مول بزنش خواب میشه عجل درخت همین بزای او میگو که چی با بز نکه او چی در کورن میکنی شو صورتی بزای درخت میبینه خواب میشه فهمم قدم جون چند فرزند دارید شما؟ 6 دونه پسر دختر؟ 2 دونش دختر 4 دونش بچه بزرگ شدند؟ بزرگ شدند کلان شدند؟ او دخترچه خونه دار سوی ده نبیریم پسرچه اینا پسرچه هم خیلی خدمت که اگه چی اویله دار اویلش همون پسری که سرود میخواند این پسر کلانیتان است؟ کلانی او راسیه ده با دستانش نه او ده همیجا زیو بردم همیجا این پسر خوردی است چگونه میکند با دستانش؟ شما او یکی سیتا اما همه سخنی که کردم بسیار با من ایما و اشاره هایش پسند است انا که ما در ادامه برنامه حتما با پسر قدم قربان هم صحبت میشویم من پسر قدم قربان رو به شما نشان میدم صدای خوب دارد سرودهای فولکلوری رو در سطح بلند اجرا میکند و غیر از صدایش باز چیزی تفاوت کننده یعنی فرق کننده این جوان پسر همین است که ایما و اشاره های جالب دارد با دستایش من کیف کردم با شما هم نشان میدم منتظر باشید انا تغییر جون که سببی که ها گفتی که ما وقتی گفتم که صورت بزن میمونی رو پروی درخت خاق میشه ولی نخورده خیلی که مبالغه نه مبالغه معنیش همه که پشن فیلم میسازی بله مثلا مولی من همین چویا میخیرم هیچ کمره همیه نمیده همین من تری کده و بخور ما با پارتمان تری واه چوی با مزه هم من نگم میکنم میگم نه چکو کیسه راجع به اهل خانواده و پدر و مادرتون حرف بزنید هیچ وقت نگفتید گو شوخی ها میکنید اما جدی حرف نمیزنید پدر مادر ما خیلی نیستن در قید حیات خدا رحمت کنه خدا رحمتشون کنه انا ما چند نفر بودید در اویله ما 5 پسر 5 دختریم 8مش مایم 5 دختر 5 پسر کسی به هنر به صنعت رغبت داشت از اهل خانواده یا نه اون برادرم چی میکرد کم حالا کجاست ولی همین کلوب در کار میکنم به چی کار مشغول است ژده در کار میکنم در راه آهن راه ساز میکنم راه ساز یعنی راه ساز گاه سرود میخواند با شما همراه شده الهامش بیاد اگر آوازش خوب است اونم چی او وقتو خیلی کردن که بود اگر کردن دارم تری ازم نامش چی است اکای بابو نظر میگم اکای بابو نظر اگر دعوت میکردید خوب میشد یک کشفیات دیگر میکردیم در این برنامه بهترین خیلی بعد من خودم همین مایداکی من تری گفتی گپو دارم اویلا
شوخ میجوز بودم. چگونه شوخی ها میکردید؟ یک خیم گولاکیم دارم تا شوخی بودم. مثلا؟ ها من چی است؟ چی شوخی؟ ها من نغمه میکنم. مثلا چی نغمه و نغمه؟ شوخی گولاکی میکنم. چی مثلا؟ این غم میدادم. چی غم میدادید؟ چی طور غم میدادید؟ شوخی یک تشامه که من فعلی داشتم. لبای پاکرشکای تکنیکا دم میشیشتم. ایام تپای لبو جوجار میکردن میرفتم فرق نداشت. درن لبوش هم تخم دیسکا میکردم. در داخل چرخ خودتون رو جا میشتم منم تمیشتم. واو. ایام لبو کو جار میکردم. این بسیار خطرناک است. آنامو ده هم میبرم خشلق تماشا میکرد. نکیم رایج بالون نمیشه. زخمی نمیشدید؟ نه. یکم بالون نمیشه. اصلا کیهانوردان میکنند این. آنا گوش که تغییر جون من هم جار میکردن. او خیلی نپرالن اینا داشتم خلاصه وقتی که جارت کرد دیگه بالون کشو میرن و معلوم. بله. میتواند در یگان سنگ برخورد. سنگ نه هم که من غور هم پردن هم قغور بلند اکو تا دمیدم ولی برای همون نصیب و شرفته هم سوی بپرد. من حیرانم که مغز شما نمی جنبید به جا نمیشه. برای همه با سر و تولش دیگه ما با پو تولش دیگه سر بوده. برای قدم. چطور شما درست میگویید با پو تولد شدید؟ برای هم قدم. مادر میگفت که با پو تولد شدید. این خیلی خطرناک است. ایما مرده بعد دنیا من خاک نصیب خدای تعالی هم امر ممکن داده شکرانه خدا. یار زمان خیلی چهار تصورم که مردم هم تماشا دارن. هموش از قطع خونه یک معلم منتظرم در اومدم. اوشن تای دروازه. دیوار رو شکستید؟ دیوار نه تای دروازه بیشتر چی داشت؟ تختگی. تختگی. دروازه رو شکستید؟ دروازه اونم عاشق پامادر بود سال پیش خیلی عاشق پامادر نبود. همه وجودش زدم همه جوره قطعی عاشق پای قطعی هم رامکا پامکا زدم روی اولش تا معلم رو طلقه کردم. معلم اون در پیش پوش کردم خاله شما کی ماکسیم بالون آزه گفت فساد میکنم بعد خیلی گفتم ما دیسکای بود پچه قد میکنم همه که زدن کرد که جوره باشه. چند ساله بودید اون وقت؟ طلبه بودم هم دیگه باید نیست. مکتب خوان بودید؟ داو دارن بالون دیگه 4 سال بود باید نه. من هم خیلی حیات محمود همه وقت خیلی. حالا اگر پیشنهاد کنند که به داخل چرخ بدروید و باز همین خیلی چرخ بزنید مثلا از همین بلندی روزی میشوید؟ واه برای که ما مختاریم اون که نه به شرط جالب نیست یگان شرط گذاشتن. شرط کنن واه چی شرط؟ آخه من نمیدونم آخه شرط چه نمیدونم همین سوار شدنش با کلای ما این شرط زنده مونم تمام. اگر این شرط یگان مکافات داشته باشد به مکافات که جالب نیست بازی. مکافات مونم حل باشو جرم. قدم جان از کدام فن درس میداد پدرش؟ پدر ما خیم بیولوژیا بودن. نمی هم اون شاگردای همون خیلی معلومه چی خیلی پیش بدن آخه. مادر چی؟ مادرم خونشین بوده خیلی ده فرزند بوده. انا انقدر که بر وقت خیدنی رفت. فکر نکنم که پدرتون در خواندن شما مثلا روزگی خود رو نداده باشد آینده تحصیل در مکتب عالی. نه او ایو جیاد من مثلا سوال من خوب بوده همه طرفه. بعد شرایط خونه زندگیم چی انا میشه. بعد از مدار گذشتن من طلبه بودم زندگی را پیش میبردم خودم که پیش میبردم مقصد دم به خوندن ابو میگرفتم یا خورزار میشیدم انا بعد جونای موشی تری شوری موری شما تولدی 74 بله روز انا جونای موشی خدمتم آرمی انا جونای یکم چی هم تاجیکستان مایم یک نوار نو برآمد گروه سربازان مهتر سربازان جوانتر رو میزنند در دستش یک چوب دارد با چوب در سرش. همون را ما ایران که دوره مودای نبود. نه بخدا ما همون را میگم که انا ایتالیش هم نبودیم ما نکی نبود مودا ما همین روزی که با من دست خدمت کردیم رنگ اکاو دودار بودیم اینا توهوج راکو نما وقت که زبسم بروما چکات کو و اینا 30 پس همه ما خدمت ما جمع گیر کم تو افیسرمون به داگیش جمع گیر کم با شیشم شام نشینی. تو حال رفت آمد دارید؟ اوه بخدا. عصبی آدم نوزکای. خیلی آدمی یکی نودرس میزنه. اینجا چی میگویند؟ حسنک. حسنک پرواز کرد و تسنی درواز کرد با پرای. خوی بخدا. چرا این ترانه رو نمیخوانید شما؟
ایده میشه آخیر ما آره و گودکی مونده میگرفتیم همون نوک چلیک مونده حسنک پرواز. این قسمی برنامه اگر اینجا به انجام برسد قسمی دیگر است رو با سازهای موسیقی تهیه میکنیم. حسنک پرواز کن رو میخوانید؟ آهنگ میبندیم. هم نیست بهترین میشه. اگر سخن لازم باشد علاوه من علاوه میکنم. علاوه شد چی که همین جوره همین مود همین کلمش در کره تموم. توفه از طرف قدم قربان و من. بله او وقتی که جونای موشی خیلی همین قشلو خود خیلی باز میشه اکو باز کشی بعدی رحمتی مسافر گفتم خیلی باز دانه میره گو که ما گولاکیم باز کشی را ناز نمیدون من نمیرم گفت رفتیم همی از پای پشت کومی ها جونای موشی هم با بوله و دمو را اوشه ما بوله اون کماده ترکتر در خیلی نمیگیرم اوشه میدون که میجی خواهم بعد این همیجا هو نمو ارچه وری نمو چینور وری دور اخه آدم نمیشنوسی هرچ خیلی آدم بی صبح باز کلان همه سیمکارتا در جورای موشی اسبا اومدن میدونم که همه یا مسافر در زدک تلپک وری پاره ما گفتم که مسافر در باز مرد گفتم بعد باز بود چی جورای موشی ها اومدیم خونه تقدیر مسافر چی شد؟ بعدی چنین ضربه؟ اونه و مسافر در دورگی که مسافر در باز زدنش که خیلی باز در خیلی میجی خیلی زنده مون؟ خونه میوم مسافر زنده مون؟ خونه میوم رحمتی عطای خدمه اسفو زدنش لینگه شد خواه بچه بگو چکو که من اسفو زد آخی تا گفتی ما بز در نمیره من نمیره اصلا نسخه رفت ما یک از گرفت فریبم کت برد ما گفتم بخدا نشناختم دیگه مکر که گفتم آسیبی سخت دید؟ نه همون اسفو زدنش همون خیلی نالی هست همون قلبش در روی پوش بود قدم از خدمت برگشتید و اویله برپا کردید؟ ایران من سالدت بدم وقتی که در وحدت بدیم من جوره موشی تایی شوخی کم آخری خدمتم بود چیده نفهمیدی ما گفتم ما با قربی خدمت نبود میکنم زنگیرم کی مره میگیرم ای خیلی دیگه دخترو هم موری شوق ایش من میگیرم توش من میگیرم خیلی ویلای من تایی خیلی ما گفتم شما را نمیگیرم آن نمیرم میگیرم کمه با فکو بستگه دیگه نمیدونیم کیه چیه یعنی روی است نمایه نه همین تو چشمه دیگه نمیدونی بیزه با شما با چشمانش عاشق شدید من میشه هم چشموش بجیم بامده میشه همین با جورای موشی این حدیثه در وحدت بعد جورای موشی پرسسر رو قش کردیم همین رفتم جوی همون پامده رو پیاده بودرینگ هم چیه پیش خونه همون سرخش نمان دارم از حقالی رفتم از حقالی رفتیم خشنمانم روزی نشد گفت من یه دختر دارم گفت شوش نمیتیم ای مگتون شوش نمیتی کم عزیزش میکنی چکو میکنیش با را ندادم جورای موشی بعد خب پتر دزدی داشت خیلی همه دک یعنی شما با دختر مشورت میکردید که اگر ما رو به همدیگر ندهند و به وصال همدیگر نرسیم فرار میکنیم هوی میخریم هم خیلی مسئولیت بود سبب او زنک دم بیمار را گرفتنش هم میدونی چیه؟ چیه؟ یه فرقه دروغش گفتم دروغام توف بوار که چطور؟ او خیالش که من او را بیشتش میبرم چی گفتید؟ گفتم خونه مادر جورا نه خیلی خرد خروک ترانسپارتیور قطعی ها اگه دکشو میاد هنه جورای موشی با اوقات معقول تا میگیریم میخیم نو معقول تا با میبره چپ میکنیم شهر روی زندگی تا این دیگه پاولی های بری حتی او چیش گذار جدی بگوید قدم شوخی نکنید همه دک هم خیلی های بعد جورای موشی کالش که مون را کیم که دیگه میبرم جاگم نمیدونه کل قشلوق مود اون نیستن کلو با بردمش بعد کلو تو چاگم پیاده برده چند کیلومتر؟ 19 کیلومتر 22 ایول لایجوره همه خیلی 19 کیلومتر را از کلوب تا چگم زادگاه شما پیاده رفتین دختری بیچاره؟ پیاده بردمش بوار که چون تکنیکا نبود آخه دوره چی بزکو بعد جونای ما باشی انا نصیب تقدیر بوده رفتیم جورای نکاح کردیم جورای ما باشی توینا کردیم صاحب 3 فرزند شدیم بعد توی کم
این اولی گلکوی ما توی مدیدگیان. برمیگردیم به قصه عاشقانه‌تون. چند مدت با هم عشق و حال داشتید تا زمان نکاح؟ هیچ عاشقی نکردم. من جوره همون دیدمش گفتم که جوره همی باور نمیکنم. قدم استاپ، یک دقیقه. شما گفتید که نقشه فرار کردن رو با هم مطرح کردید. یعنی وقتی که اگر شما نقشه فرار کردن رو مطرح کرده باشید، پس نمی شود که شما دختر رو نادیده این پیشنهاد رو بدهید. بین شما همه چی 100% بود که شما نقشه فرار رو مطرح کردید. نه یکون گم نبود. ما جوره همون باشی نه لااقل گشت و گذار میکردید؟ نه یکان گشت و گذار. ما خدمت دادم جو وقتی گشت و گذار چی؟ باورم نمیشه. چطور با یک دختری بگونه میگه که تو با من میگریزی اگر پدر و مادرت رو با من ندیدن؟ من خش رو بدم من سقالی رفتم ندادنم. خودش میگفت که من راضیم. کی؟ دختر. او دختر روزی بود. یعنی گفتگو میکردید؟ او خود چی؟ پس چرا میگوید که نبود هیچی بین ما؟ همه کم تره گفتگو کمه پس کم گفتم بردم دیگه. با کم تره گفتگو نمیشود قدم. با کم تره گفتگو دختر هیچ وقت خانه پدر و مادر رو پرتفته. دختر باید عاشق باشد، دیوانه‌وار عاشق باشد. این همه وقتی از عقلی رفتیم رحمتی خشتمانم ندون. انا جوره موشی بعدی که میشم بعدی را لطش میکنم. انا جوره مقصد کی ایرا سرچکش میکنن میزنن. کی میزنه؟ همون سویبوش میزنه. انا ای کلوبی را قطعی گم میزده سلسه نمیچی. بعد؟ من جوره گرسته اومد. انا مخنا میکشم نمیچی ای اودا میپرتم. گفتم اوی چیده میپرتم مویو خوردن دم خدا بخیره بتا بیارم. زرنگ هام. زرنگ هام به شما درود میگوید. بیرونی مبل را دیدن ممکن اما درونش را نه. صفت چوب، آهن، چرم، متا و حتی ریشتر را مسنجیده به شما مبل پیشنهاد میکنیم، چون که مقصد ما به دست آوردن باوری شماست. همه نمودی مبل، راحت کرسی، رخت خواب، جیوان، کمد با آرایش مخصوص اینجا هست. اگر صفتی بلند را با نرخ مناسب میجویید پس به زرنگ هام بیایید. سراغ شهر دوشنبه، کوچه پولادی 39. قصه گریختنتان چگونه بود؟ شما رفتید برآمد همین رو از اول مفصل پره نقل کنید به من. حتی ما مردق بوری جوره موشی از عقلی رفتم خیلی چند نداد از همه در دماد خوب میوه. من اکتی نبره بیومید این کارش خونه مو نمونم خدا. اینه که گفتم در بیسوتون گفتم یک اوتا دارم همو تمامای و چمام همو قدر همو را بدون. انا 14 است و رحمتی مسافد مرا نگاه بین کرد. مسافد های روزی نه بعد از خانه چه بر اومد؟ روز بود شب بود؟ شب اکر روز داد دیده شب دختر رو دزدیدید شما؟ هم مردک روز داو خربزه که ما میگیریم تلیمش میکنیم اون را شب میبره. چی طور؟ شب شما رفتید انتظار شدید؟ تلفن نبود؟ نه تلفن موبیلی نبود؟ چی طور؟ دختم اومد به اشتبه همه دیشترمون همه گسنیسای وعدت بود. همه دی ما همجا در خدمت میکنیم. اومد که انا مرم تاریک هر چی غم دادن ما خدمت میکشم. این سالهای 93 94 بود؟ 94 و آخری خدمت میفهمید. بله. انا ما چیکار کنم؟ ما گفتم که جورای موشه اینا ما دیگه چوران ندارم. خیلی مقصد ایرا گپش کردن که ایسوسه. ما گفتم صدقت ما چی گپ کردن که این سوم شد؟ خیلی مقصد که اگه ایرا نتینش که تاگی او چنچ خیل بده خیلی دیگه حجت با گفتنش نیست. چی حجت با گفتنش نیست؟ نه خیلی همون خشتومانم گو که اگه من گفتم ما کلو گو سگم که چکنه کلوی را نمیتون گو. واو نه هم قدر زد. من گفتم که نه تی گوش که یا در وسط صدرک شده فهمیدی؟ من نه کلم نه کورم نه شال نه دختر قطعی گشتم اونم نه خوردمش. ولی انا بعد ای رفتنی ما که دخترشون رو سرچه کردن زدن و دختر جورت اومد باشتا و پیش ما اومد که مقصد سر مرا تلقین که شما رفتین که او مرا نیتاری میگن چی تاری
ما گفتم که راست هم خیلی دل تایتان که هیچ که نمیدونم خب با قسم حربی پیش شما اوه اومد من را گفتم تاری اکی تای بگو که موشقی که همه داشتم و ما خیزمه در دیگه وقت ندارم از این دیده بیشتر عاشقی کرده نمیشود عشق شما ببینید یک سنت شکنی کرد او چیزی که خداوند میخواد کو عیدش هیچ که هیچ نمیاد فهمیدی ما دیگه وقتی که من را تاریخ کو ما امید من خنده بودم دیگه نشونات نه یگون دخالت کردم نه یگون زورواری کردم که بگم که با اول به قصه را گوش که بچه شید من جورا گرنباز گرفتم کمانده رفتم تمر همی روزه جوبته گرفتم جورای موشی خدمت من دیگه همی یا 20 روز دیگه با بودکنی من مونده فهمیدی پریکات من روماگه باید من جواب شم فهمیدی اون لاکبال گرنباز آوردمش جورای موشی قشلوق دا نیکوش کردم شواکی آوردمش نیکو کم با وزارت گشتم با هم قسمی عربی اومم گشتم اومم اوچش یک هفته اوری تمام جورا میکرد دخترش نمیومد با مقامات قدرتی ندادند عریضه شکایتی ننوشتند در خصوص گم شدن دخترش اولی اول خیش تورش گفتن بعد مرا میبینن بعد من خلاصا میبرم بعد مقامات جدا بعد میتن مقصد بعد اشتاب دایم کیا کی گفتن که اگه خدمه یا زنک فریاد داره من توش نوچه میزن من بعد اوما سلام علیکم لاولینج کاشو خلاص سوزی انا که روزی شدی بیم بس دختر تا دریا رگ نه دخترم نه ها دختر چیکار کردی بومو بابو دختر خودت بده یا نه قایتر ترام دادمش اینا ایامو روز گم شده نمی چی شده ایسوسو اینا گفتم را میدادش گنده بود کشو شده آقا نمیدونم تمام جورم میکوید دخترم نیست کارش همین تنابورده باشش بو سری بگم ای ما گفتم خولا بود تمات کنی و دختر تنابورده بود تمات میکنی ای همین قایتر ترام میدادم بعد دیدم که بیشتر فخفخی بعد داره بعد گفتم که دخترت خونه ما داره گفتم همین خیلیش کردین اومد گرفتم نمتای بردمش اینه چی میگوی ساق سلامت از زنده همه گشتن قبله گو که ایم شیر مادر در حلال ساغره کلوبی آشد شوه هیچ وقت با خوشتومن دیگر سازیش نکردید یا مناسبت همین خیلی گوش که کورا وزنین بود تا آخر با درجه خوشتومن خسر ما هرمادوری کدگیم که نگاه کن خسر ما خوشتومن ما قایسنگل ما دخسر بچه ما همه مو را کسالیشون مینن نشه پیش خداوند نگاه بیشون کردم گروه چوبشون کردم خیر خدایشون کردم جورای موشی چرا همه اونها رو کشتید شما؟ من نکشتم خیر گروه چوب کردید گفتید همه‌شون خیر خدمت کردم آخه نگاه نکنم نگاهشون نکنم چرا مثلا اهلیان خانواده همش مردن؟ نه خیر کسل شدن بر روز ساعتش مردن آخه همه‌شون؟ آوه چی شد؟ جوان فوت نه اما همشون به نام کسل چی سرطان دارم با در اینترنت نوارها من دمودی بعد نبودم با خدا نه بد نیستید شما نه ما شما ناکتون رنگی من دمود بیاید تاگه زفاس بگی قدم یک زمان نوار در اینترنت پهن شد که زنی شما رو گویا قریب که آبی سیل ببرد کونه حقیقی بدوخی چطور شد همون حادثه؟ امو سال کشید اون سال پیش پگرشت اید بود این همین رو هفته اونم تری هفته بود شما نون افطار ما کردم و سر گفت که من میرم گفت چی میکنم یاده چی میگیرم یاده چیز میگیرم گفت برای نمی چی ایده این ما گفتم زنگرون نره گفتم مخوام خوبه تینجه شده 11 همه مای بود هوای بهاری چی را سر کرد بارون را سر کرد تلفن کردم گفتم زنگ جدا گفت که دارن تاکسی دهیم گفت تاکسی همیسن چادا میره تاگدم دهه شما با واسطه سنگاب میگذاریدن؟ آوا کوپرک ندارد؟ نه جولا گفتم من 10 minut 15 minut بعد دیگه قطع میکنم تلفنش نمیگیرم او امروز مردیم مون آیا گویله بود کو اما یا سمیه هم بچو قطع نو گوله که مایده وقتی که سیل به ها سیل گیزاله بود ای بولو مردم هم باند همه پارتن باند این همه خروی تیوالا که اگر میگیرم فرمتن هم دستای داره که باینده همونجا دا ماشینا میبانده میبانده جوره موشی او داونشا او دامو ای بولو گل میخته نه گل میخته چی که دیگه گل میخته
که سیل هم میپچونن ای اوله ما دم درن ماشین اول گولاک همه برن گولاک حدیث اوله ما میگیرن که مقصد با بند میگذارونیم که یا سیل که کتاره میشه اول گولاک همه برن نجات میدهند کودک رو نه گولاک از سیل میبرن بعد ایدن بی گولاک اوتاش میپره ایدن بی اوتاش بعد هم اکیش بعد این هم مشاوره بردن این اوله ما درن ماشین ده کتای انگت تریدو رو محکم که اونجا اوپر میشه که که او ماشین وارداشه اونم سیونکاش باسته وقتی که درن ماشین که پر میشه نه ماشین بالای سیل نمیمونه آنم خیلی اگه نصیب تقدیر اوه که نباشه که یه بنده همون ماشین در روی اونم تای بوجی دوره گلمه کنم خیلی یا 50-60 سانتی متر زمین بریده بند نکنده هم ماشین بالای سیل نم خیلی اویله ما فکر تریزر ایله کرده با بالوش نم خیلی سیل پریده سه همون بند قپیده گه تموم 3 ساعت ندارن همون سیل مون 3 ساعت بعد سیل پس کشید و تو گفتنش که کراخ شده خیلی دمون شکرونه خدا منم تشکر هم ما شایدیم هم چیزی که این حیاتی دوباره است که خداوند به همسر شما داد باز یک نواری دیگر برآمد سالی گذشته بود به فکرم در اون نوار باز هم همسرتون گفت که وضعیتمون آنقدر خوب نیست قند سیاه هست سفید است خیلی با اون حساب مبالغه اونه که وضعیت در حقیقت جونای موشی انا من 3 سال هم درد کشیدم به از خانم کار میکنم چی بود؟ تمام دکتر تشخیص چی نشون داد؟ کدام مریضی رو آشکار کردن در شما؟ مریضش همین جونای موشی همین 12 انگشتک و 12 انگشتک تا یا این هم قدر جونای موشی رنگی شلنگ را با پود میجی میچسبه کو منم تایش را گفتم ای ترس وزمینی شد نخلی هم آه گفتگی دکو همونجا دا هم ترس وزمین ده جون همونجا چسبیده ده اما دکترو گفتن از ترسی چی؟ هم مرده گفتن زن تا سیل بود مرد جا خلخد میکفه از همون لحظه شما خودتان رو تابیز کردید تمام باز میگوید که عاشق نشدم ای خیلی میگم که هم قربی در نه عاشق شدیم که بوی تاری طبیبو دارتون دکترو دارتون بلاوش دارتون هم که جایی که میگفتن میرتون چی نشید وزمینی بعد همین درد شب و روز من نمیکرد پرستاید که شب و روز من نمیکرد همین 6-7 ماه اخیر ده منم خیلی دردست نمیشیم فقط خون میپرسم انا بعد وقت که ایلاشین هم خیلی یا شمول هم تاریخ کنم غیتانم درمان هم تاریخ نگو که اوچان تاالش ده همچه خیلی سویت هم میکش کرد طلاق میکشین در یک نوار دیدم که بیمارید و در خانه دامادتان قرار دارید چرا به خانه داماد رفتید؟ خیلی داو قشلوق آخوی داو قشلوق ما چی بودی نیسته گفتم کو هم مرده یگون تشدر مایده بیمارخانه نیست در قشلوق شما؟ هست های نگاه که یگون کس در تاری باید که نه چی دوره دیجونی دوره یگون خانه با خانه فر بگرده که میشه اقلا در یعنی دکتر محله ها دکتر محله که هم مرده فر بگرده کی مرده کی دینده من ندیدم هم قصول تاری چیز هم ندیدم برای همین به خانه داماد رفتید؟ این خیلی کش اوودی چی خیلی بور یک کله تبلیت که چیم در یک نوار دیدم شاید در یک حجره بیمارخانه خوبید شما نمیدونم یک جوانک سرود میخواند میگویند شاگرد قدم قربان است در یوتیوب هست این نوار دمون ما دخترتون رو به پسری زینب دادید انا جوره موشی که زن مخدم که بیسون گرفته بودم بیسون ما امورا دختر ما دادم این از تو زندگیشون خوبه چطور بیسوم؟ هم مرده کمی سوم سر میکنید مود حیات زندگیشون خوب باشه هم خیلی از یقل میگه لااقل توفا و این چطور ای بعد میوان تنش این همون جورای ما باشه به هیچی بدیم این شکرونه خدا با همه چیز میرسیم او یا خیلی همه ای نه بیار نه بیار هم بعد میبینی یا مفاز زندگیشون وایرون شد با جورای میشه سه کم از دیگه در لق لپر بکش و سبر یعنی با زینب مشورت کردید فرزندان رو یک جا کردید همین یا اینکه باز هم مثل شما کردن ما از حقره هستم که من تایی چی نیتم ما گفتم ببینن گپ زنن روزشان بران زندگی کم بگیرن چند سال اخیر تمام بلاگران تمام کاربران اینترنت
فقط به دنبال شما بودند. بله بله بله. چرا دیگر نوارها با دیگر کاربران اینترنت تهیه نشد؟ چرا این همکاری ها دیگر نیست؟ انا ما میگم که ما کو خیلی اینترنت قصر کار ندارم، با فیلم دیگه اینترنت اسمشون تا برای هم دیگه سر اون میکنم. آنه شاید یوتیوب چند ماه هست قریب سال میشد که دیگر پول نمیدی. همون تا برای اون وقت نباشه که تو چردن اون سر کمی ما. چی میگفتن؟ نه خیلی مثال شما میگم موقعیش میگم آخه دوست همون دوستی که در نهی چید بیاد ها آخه دیگه تلفنمون نمیگیره کارشون بود چه بشه نمیدونم بخدا من هموشه یکون کسشم شما زنگ زدید که تلفنتون رو نبرداشت؟ با کی زنگ زدید؟ هم نباشم زنگ مثلا بیاید این عمومی حرف نمیزنی مشخص خیلی که بر وقت بدون مثال با کی؟ همون کدامش همون مثلا با کی؟ همش زنگ میدم نمیگیره. اون طرف نگاه نکنید و نپرسید که مثلا برای شما بچه ها کمک برسونن در مسئله گفت و شنیدمان. سوالی من این بود که زنگ زدید و با کی زنگ زدید که نبرداشت؟ خب هم کدامش که قطعیمون کلیر میکرد یعنی نامش چی است؟ قدم جون شما میدونین که هم قطعی کلیپ کردم چیکو کردم که شهر نیست اون مردکم میگه که ایزای مومین حرامه نیم که نمیگیره او دلشون که من خیز نشی نمیفورش هم خیلی سفرها کردید ازبکستان، فدراسیون روسیه، باز کدام مملکت ها؟ خیلی که من مثال یک 47 زبون نکم 47 زبون هم میدونم یک تایگه این حتما شوخی است باور نکنید یک تایگه مختصم خیلی شاول چی هستینش؟ ایزه کذا گذفتازه چیزی ریزه میزه تزه اوزورازه بیشتر دخترها با هم همین گونه گفتگو میکنند که بچه ها حرف های آنها را نفهمند. یک بار حرف بزنید من میدونم با فکرم. ایزه کذا گذفتازه اوزورازه چیزی میزه گذفتازه بزیروزو گذفتازه گفته میشه. یک چیزش رو فهمیدم گفته دیگرش رو نفهمیدم. هم خیلی بده. بین هنرمندان قدیمی و کهنه باز یک گویشی دیگر است. مثلا سه برسر میگویند و به برسر و نویی و کیمچی حرفا است. اینها چی اند؟ این درباره اصلا میانی هنرمندان سالمند و قدیمی این سلنگ ها رو استفاده میبرند. سه برسر، نویی، تغ، دغ. آواز نچی چی مدت برابر کلمنده. من که توجه دارم به زبان شناسی میخواهم که اسرار این کلمه ها رو بدونم. شاید آینده یک جستجو یک تحقیقات ایرا با همون سین سالش قطعی هم دموش و میخری مقصد سبب شد چیشم میگه معنوشا نه که ای چی گپ که ازه کده گذفت هزار چیزی رو من نمیدونم که خواهم تاریک هم میدن مقصد که شوخی میکنم چرا همین زبان توجیه خیلی میلگه میدم مثلا ازبکستان میروید زبان رو نمیدونید با کدام زبان حرف میزنید؟ انا اونجا من میرم همین یک روز گاسنی صد خواب کردم دیگه یا که توجیکای کنه همین سمرقند کو ای قدم قربون امجده خواهم ما توجیکیم مقصد نموسی نداریم که در جا خوب کنم گرم باز ما ای تاری اشاره قگم میدم ای خانده رسمش چیه مثلا با اشاره؟ چی طور؟ ها وقت شما باشم بعد هم اشاره قد چی طور مثلا من ازبک شما قدم قربان مهمانی آمدید چی طور این مو اشاره میکنید؟ یادم بر آلبوم کلینگ میگم بر آلبوم کلینگ میرا قلم قطعی مثال نون میفوره صورت نون میکشم پیش خود میکنم میفهم خودش میفهمم چیه درباره پروداکت دیگه هم میستم گفته در تو رسم کش نمیتونم کنم رسم لباش در کوره میکشم. اگر شیر بخواهید صورت چی رو میکشید؟ عرق خولی رو میتونم. عرق خولی خودش رنگ شیره همین. و اگر با تشناب بروید چی؟ چخلی؟ با تشناب بروید رسمش هم میکشم پول نموشن. رسم چی رو میکشید؟ همون قدم جون روسی رو هم یاد نگرفتید؟ نه آخه ما همین زبان روسی دویش نه نوبت پودا دادم دیگه در طلبه نمودیم موقع. پس چیکار میکنید در روسیه وقتی که میروید یک روس با شما وقتی که هم صحبت میشود چگونه از این حالت بیرون میروید؟ خاتم نصرت الله
فهمیدی؟ نصرت را میشناسم کاربر مامور به اصطلاح پرودیوسری قدم قربان. انا این مرد چیکار میکنم؟ اون روز چیزی میگم اون اسکاجی. دندان ها رو کی تیلو کردید و چرا تیلو کردید؟ خدمت دکایمش. اول چنده میدونی یک هم دندون نمی تنکاگی مودا دابن. اینها تیلوی اند یا تیلو نیست؟ ما تیلوه. تیلو. دندان خودتون صحت بود؟ وای سفید بود اون تاری. سفید. دندانی سفید رو شما تراش دیدید و ای خا که بچه بیعقلی ایده نمیفهمی میگه که گولک دویدن شم میدونم و غلطیدن شنه. اون وقت ترند بود. بچه ها پیش از انگیری دندان ها رو تیلو میکردن. ما رو مجبور کرده بودن لیکن من راضی نشدم. هم خدمت؟ بله. حالا تصمیم ندارید که آنها رو بگیرید و دندان های مثلا صدف بیمونید. صدف دندان شد. صدف دندان اکم را به همین چی میشناسن؟ به همین پیچاقم قطعی. همین همین بعد که همین دیسکم برومات کنم چند و تو ما گرفتم جوری موشی نشناختم. میگم ما مودم نمیشناسم. حالا وضعیت خوب شده است چون که همسرتون اون وقت گفت نمیدونم رنگ قند سیاه هست یا سفید. حالا چگونه است وضعیت؟ نه که با اون معنی که خیلی همین گادو میگه وقتش قدر داره. هر که برای قدر خود مثلا چی میکنه. حالا خوب شد وضعیت بعدی شفا یافتنتون؟ شکرانه خدا. ای همین سلامتیت خوب باشه کو زندگی میشه. این جورای ما باشیم همه دولت سهولت گو در پیش سلامتی هیچی است. فهمیدی؟ یک قسمی برنامه رو اینجا به انجام میرسونیم دوستان عزیز. قسم دومی برنامه ما با سرود و موسیقی، با ترانه‌خوانی، با یادآوری از حوادث بسیار جالب حیات قدم قربان تهیه می‌گردد. منتظر ما باشید. خلاصه بهره بردارید. با ما باشید. این چه کلمه است؟ از کدام زبان آمده است؟ اینجا چی معنی دارد؟ با همه سوال‌ها از واژه جو نقطه جی جواب پیدا کنید.